و نظام پدری بزرگوار برای شاه دخترشان میگم دخترم بختم زرم بال و پرم، معنی عمرم سمایم اخترم، با لبی خندان و چشمی اشکبار میروی امروز زی درگاه و درم. یاد دارم کودکیت آن زمان دستی من بگرفته تازان می شدی، لیک از من دور فتاده ناگهان بر زمین افتاده گریان می شدی. یاد دارم زیب لبخندی تو را، روی چون سیبی سمرقندی تو را، یاد دارم اولی فصل بهار، اولین حرفی شکرقندی تو را. دخترم غایب به همسر گشته ای، در بهشتی عشق دلبر گشته ای. شکر میگویم زی درگاه خدا، قطره از حوض کوثر گشته ای. دخترم صدق و صداقت پیشه کن، عشق با مهر و وفا هم ریشه کن، تا که گردد نهال عمر با بقا، از بد و نیک جهان اندیشه کن. دخترم پندی پدر را یاد کن، با تحمل باش، با صبر باش، عمر آباد کن. راضی میمانم زی تو در دو جهان، راضی میمانم زی تو در دو جهان، گر زی تو راضی بماند همسرت. جان من آباد باد و خانه ات، تکیه بر داماد باد و شانه ات. پشتی بختت میروی جانی پدر، میکنی آباد درگاهی دیگری را میشوی نوری بصر. خوش قدم باش ایا ای جان و جگر، بختی نیکت هست از چشمت عیان، اشکهایت از پاکیت باشد نشان. میدهم این دم تو را از جان دعا، تا ابد بادا نگهبانت خدا. دخترم بختم زرم بال و پرم، معنی عمرم سمایم اخترم، با لب خندان و چشمی اشکبار میروی امروز زی درگاه و درم. راه هر دوی شما نوجوان عزیز همیشه در زندگی سفید باشد. وقت شما دیدن نصیب دارد حجرهای عزیز. اکنون 18 ساله خدمت شما دختر بودن راضی میشوید. برای پدرمان اکنون خدمت کنند، برای مادر اختیارجان خدمت کنند و دعاشون گیرند، چون هر دعایی که پدر مادر اختیارجان میکنند آن دعاها روز قیامت به نام شما نوشته میشده است. آرزو میکنیم که سال دیگر همین وقت اختیارجان عزیز میهمان خانه‌تان شوند. اکنون اختیارجان سال دیگه گرم سال دیگه نروید. رفته حاجی اکرم خبر گفته ایستید، مشکل برایش شد. سال دیگر خوش خبر کردی میهمان شدید، گویید که پدر صاحبی نبیره شدید و برای گرفتن 3 بچه آمدم گفته میهمانشان شد.